بهترین کیف پول‌های ارز دیجیتال کدوم‌ها هستن و چه نکات امنیتی رو توی استفاده از اونها لازم هستش که رعایت کنید. سلام به همراهان دوست داشتنی، وقت همگی بخیر. من امید فدوی هستم و تو این ویدیو قرار هستش که 5 تا از بهترین کیف پول‌های ارز دیجیتال و نکاتی که توی استفاده از اونها لازم هست رعایت بکنین رو بهتون توضیح بدم. اول از همه بیایم به دسته‌بندی کیف پول‌های ارز دیجیتال بپردازیم. دو تا دسته‌بندی کلی توی این حوزه وجود داره که ما کیف پول‌ها رو بر اون اساس میایم طبقه بندی می‌کنیم. یکی از کیف پول‌ها، یه دسته از کیف پول‌های نرم افزاری هستش که ما میتونیم روی گوشی موبایل خودمون یا حتی سیستم کامپیوتری اونها رو نصب بکنیم، دقیقاً مثل سایر اپلیکیشن ها یا نرم افزارهایی که روی گوشی یا سیستم کامپیوتریمون داریم. دسته دوم کیف پول‌های سخت افزاری هستن که علاوه بر اون رابط کاربری که داخل گوشی موبایل یا حتی سیستم کامپیوتری ما نصبشون می‌کنیم، لازم هستش که برای برداشت ارزهای دیجیتالمون یه تاییدیه روی اون سخت افزار بزنیم که در نهایت داراییمون با امنیت بالاتری داخل اون کیف پول نگهداری بشه. برای کیف پول‌های نرم افزاری، یعنی کیف پول‌های دسته اول، ما هیچ هزینه‌ای رو صرف نمی‌کنیم، کاملا رایگان هستن، مثل تمام اپلیکیشن‌های دیگه‌ای که به شکل رایگان اونها رو نصب و فعالسازی می‌کنیم. ولی برای دسته دوم که کیف پول‌های سخت افزاری هستن، ما باید یه هزینه‌ای رو صرف بکنیم، باید اون سخت افزار رو تهیه بکنیم. توی این ویدیو من می‌خوام کیف پول‌های نرم افزاری رو بهتون آموزش بدم. با حالا یه سری نکات امنیتی رو بهتون بگم که شما توی استفاده از همون کیف پول‌های نرم افزاری اگر اون نکات رو رعایت بکنید، اصلا نیازی نیستش که سراغ کیف پول‌های سخت افزاری برین و بخواید برای اونها هزینه صرف بکنید. اول برسیم به نکات امنیتی. اولین موضوع مهم اینه که کیف پول نرم افزاری که شما می‌خواید دانلودش بکنید، حتما از وبسایت رسمی اون پروژه یا حتی استورهای معروف و بزرگ مثل گوگل پلی و اپ استور باشه. به هیچ عنوان داخل گروه‌های تلگرامی، پیج‌های اینستاگرامی یا حتی سایت‌های متفرقه که لینک دانلود این کیف پول‌ها رو در اختیار شما قرار میدن، این نرم افزارها رو شما دانلود نکنید. اگر شما اون نرم افزار فیک رو دانلود بکنید، در نتیجه این موضوع کل دارایی و سرمایه‌ای که داخل کیف پولتون داشتید میتونه به سرقت بره. پس این موضوع خیلی مهمی هستش که لازمه بهش توجه بکنید. موضوع بعدی اینه که توی استفاده از کیف پول‌های نرم افزاری ممکن هستش که بعضی مواقع به یه سری خطاها بر بخورید. مثلا یکی از خطاهای شایعی که خیلی از کاربرها رو نگران میکنه، بحث اینه که موجودی اونها به شکل دلاری داخل کیف پول به شکل درستی نمایش داده نمیشه. مثلا زمانی که وارد کیف پول میشن، موجودیشون رو صفر نمایش میده و این موضوع یه نگرانی برای خیلی‌ها ایجاد میکنه. میان توی سطح اینترنت یا حتی گروه‌ها و کانال‌های تلگرامی جستجو میکنن، دنبال پشتیبان اون کیف پول میگردن که به شکل این مشکل براشون برطرف بشه، در صورتی که اصلا مشکل خیلی خاصی به وجود نیومده. و این شکلی هستش که به یه فردی که خودش رو به عنوان پشتیبان کیف پول جا زده مراجعه میکنن، اون شخص میاد از ترسی که تو وجود شما هست سوء استفاده میکنه، بهتون میگه اگر میخواین مشکلتون حل بشه، کلمات بازیابی کیف پولتون یا همون ریکاوری فرایز رو در اختیار من بذارین، یا حتی شما رو به یه وبسایت هدایت میکنه برای اینکه یه مقداری شما اعتماد بیشتری بهش بکنید. میگه که وارد این سایت بشین، سایت رسمی خود ما هستش، کلمات بازیابی کیف پولتون رو اونجا وارد بکنین، این شکلی مشکلتون برطرف میشه. برای شما غافل از این موضوع هستین که اون یه هکر هستش که داره از ترس شما سوء استفاده میکنه، شما رو هدایت میکنه به مسیری که خودش میخواد، کلمات بازیابی کیف پول رو داره دو دستی از شماها دریافت میکنه و به این وسیله کل دارایی شما رو به سرقت میبره. و اگر خدایی نکرده این اتفاق براتون بیفته، به هیچ عنوان هم راهی برای بازگشت سرمایه‌تون وجود نداره. حتی اگر به مراجع قضایی هم مراجعه بکنی، نمیتونی دارایی خودتون رو به این راحتی ها پس بگیرید. پس پیشنهاد میکنم که به هیچ عنوان این موضوع که داراییتون داخل کیف پول موجودیش به شکل درستی نمایش داده نمیشه شما رو نگران نکنه. فقط کافی هستش که آدرس IP یا VPN که دارین ازش استفاده میکنین رو تغییر بدین، یا حتی اگر دارین با IP ایران وارد کیف پول میشین، با استفاده از یه VPN مناسب، یه VPNی که غیر رایگان هست، وارد کیف پول بشین که این مشکل براتون برطرف بشه. بازم اگر این مشکل براتون برطرف نشد، مشکل خیلی خاصی وجود نداره، میتونین کلمات بازیابی کیف پول خودتون رو از یکی از این کیف پول هایی که بهتون معرفی میکنم خروجی بگیرین، بکاپ بگیرین، توی یک کیف پول دیگه اونها رو وارد بکنین که در نهایت دارایی شما داخل کیف پول جدید، داخل نرم افزار جدید به شکل درستی نمایش داده بشه.
این نکته مهم رو بدونین که دارایی من و شما توی حوزه ارز دیجیتال در قالب این نرم افزاری که داریم ازش استفاده میکنیم نگهداری نمیشه. در قالب شبکه بلاکچینی هستش که داره ذخیره و نگهداری اون انجام میشه. پس هر زمان یه همچین قبیل مشکلاتی رو شما بهش برخوردین، فقط کافیه کلمات بازیابی رو توی یه دونه کیف پول دیگه که اون هم جزء کیف پول‌های معروف هست از استورهای بزرگ دانلود اون رو انجام بدین، کلمات رو وارد بکنین که مشکلتون کلا برطرف بشه. استورهای بزرگی که شما میتونین ازشون استفاده بکنین فقط گوگل پلی برای گوشی‌های اندروید و اپ استور برای گوشی‌های آیفون هستش. برای سیستم کامپیوتری هم اگر خواستین نرم افزار اون کیف پول رو دانلود بکنین، حتما وارد وبسایت رسمی اون پروژه بشین. ممکن هستش که شما داخل اینترنت اسم اون کیف پول رو سرچ بکنین و زمانی که این کار رو انجام میدین به یک باره وارد وبسایت هایی که به شکلی فیک هستن و خودشون رو به عنوان کیف پول اصلی جا زدن وارد بشین. حالا چطور میتونین این موضوع رو تشخیص بدین؟ زمانی که اسم کیف پول رو داخل مرورگر خودتون سرچ کردین، داخل گوگل سرچ کردین، آدرس سایتی که براتون میاره کنار آدرس سایت کلمه‌هایی مثل اسپانسر، اد یا تبلیغات شما نباید مشاهده بکنید. اگر به این شکل باشه احتمال زیاد اون وبسایت یه وبسایت فیک هستش که هکر اون رو درست کرده، میخواد شما وارد اون وبسایت بشین و نرم افزار متفرقه رو دانلود بکنید که اگر این کار رو انجام بدین همونجور که قبلا توی ویدیو بهتون گفتم کل دارایی شما میتونه توسط اون هکر به سرقت بره. نکته دیگه ای که در ارتباط با کیف پول ها لازم شما رعایتش بکنید بحث اینه که زمانی که نرم افزار کیف پول رو روی گوشی موبایل یا سیستم کامپیوتری خودتون نصب می‌کنید، توی مراحل فعالسازی اون یه سری کلمات تحت عنوان ریکاوری فرایز یا کلمات بازیابی بهتون نمایش میده که شما لازم این کلمات رو به شکل فیزیکی روی کاغذ یادداشت بکنید. به هیچ عنوان به شکل آنلاین اونها رو ذخیره سازی نکنید یا حتی داخل سیستم کامپیوتری و گوشی موبایل خودتون اونها رو ذخیره سازی نکنید، چون ممکنه که یه روزی سیستم کامپیوتری یا گوشی موبایلتون دست یه فردی بیفته، از این موضوع سوء استفاده بکنه، کلمات بازیابی شما رو برداره، داخل گوشی موبایل خودش یا سیستم خودش اونها رو وارد بکنه و به این شیوه کل دارایی شما به سرقت بره. ولی زمانی که شما اون کلمات رو روی کاغذ یادداشت کردین، اون کاغذ رو هم یه جای امن نگهداری کردین، حداقل از این موضوع جلوگیری میشه. به هیچ عنوان کلمات بازیابی رو به شکل آنلاین هم ذخیره نکنید. مثلا داخل ایمیل خودتون، داخل فضاهای آنلاینی که برای ذخیره سازی هستش مثل حالا آیکلود یا گوگل درایو یا سایر فضاهای ذخیره سازی، به هیچ عنوان این کار رو انجام ندید، چون باز ممکن هستش که یه هکری به اون سیستم شما، به اون فضای ابری شما یا به ایمیل شما نفوذ پیدا بکنه و به این شیوه کلمات بازیابی شما به سرقت بره. با این توضیحات و این نکاتی که بهتون گفتم، اگر شما این موارد رو به شکل کامل رعایت بکنید، در عمل خود کیف پول‌های نرم افزاری میتونه براتون امنیت بالایی رو ایجاد بکنه. لازم نیستش که حتما سراغ کیف پول‌های سخت افزاری برید. ولی موضوع مهم اینه که حواستون به گوشی موبایلتون حتما باشه، چون بیشتر ماها داریم از گوشی موبایل استفاده میکنیم و کیف پول‌هایی هم که میخوام بهتون معرفی بکنم داخل گوشی موبایل بیشتر استفاده میشن تا سیستم کامپیوتری. بعضیاشون نسخه‌ای برای سیستم کامپیوتری یا حتی مرورگر دارن، ولی استفاده از اونها داخل گوشی موبایل خیلی راحت‌تر هستش، به شرط اینکه من و شما امنیت کیف پول خودمون رو خودمون تامین بکنیم. نرم افزارهای متفرقه به هیچ عنوان داخل گوشی موبایلمون نصب نکنیم، سراغ لینک های متفرقه نریم و زمانی که توی استفاده از کیف پول به مشکلی برخوردیم، اگر یه پشتیبانی رو بهش برخوردیم که گفتش کلمات بازیابی رو به من بده، تحت هیچ شرایطی این کار رو انجام ندید. چون اگر به وبسایت رسمی خود پروژه مراجعه بکنید، میتونید از طریق ایمیل یا بعضی وقتا از طریق راههای ارتباطی دیگه با پشتیبان اون کیف پول در ارتباط باشین. یه سری راهنمایی ها رو در اختیارتون قرار میده، ولی تحت هیچ شرایطی کلمات بازیابی شما رو ازتون درخواست نمیکنه. پس حواستون به این نکته مهم باشه. با این توضیحات بریم سراغ معرفی بهترین کیف پول هایی که شما میتونید از اونها استفاده بکنید. اولین کیف پولی که شما میتونید از اون استفاده بکنید، جزء بهترین کیف پول های این حوزه به حساب میاد، کیف پول سیفبل هستش که دارین روی تصویر هم لوگوی اون رو مشاهده میکنید. دقت بکنید که زمانی که میخواین این کیف پول رو نصب بکنید، اسم اون رو که توی اپ استور یا گوگل پلی سرچ کردین، دقیقاً همین لوگو و همین اسم براتون بیادش و سراغ کیف پول متفرقه‌ای که داره از این اسم استفاده میکنه وارد نشین و اپلیکیشن اون رو نصب نکنید.
اگر دقت بکنید تعداد نصب این کیف پول هم تعداد بالایی هستش که این هم یه راه تشخیصی هستش که میتونیم متوجه بشیم کیف پول اصلی هستش. کیف پول سیفر جزء معروف‌ترین کیف پول‌های این حوزه به حساب میاد که ارزهای دیجیتال خیلی زیادی روی شبکه‌ها و بلاکچین‌های مختلف رو پشتیبانی میکنه. از جهتی دسترسی خیلی خوبی هم در اختیار ما میذاره که خیلی از کارهایی که توی فضای دیفای یا حتی داخل صرافی‌های متمرکز می‌خوایم انجام بدیم رو با استفاده از همین کیف پول به سادگی انجامش بدیم. از طرفی هم نسخه نرم افزاری داره هم نسخه سخت افزاری. ما الان با نسخه نرم افزاریش کار داریم. زمانی که شما وارد این اپلیکیشن میشین دو تا گزینه رو موقع فعالسازی بهتون نمایش میده. میگه که می‌خواید حالت نرم افزاریش رو استفاده بکنید یا حالت سخت افزاریش. شما با توضیح این ویدیو فقط کافیه که وارد نسخه نرم افزاریش بشین که توی مراحل نصبش کلمات بازیابی رو دریافت بکنید، اونها رو تایید بکنید که در نهایت بتونید خیلی ساده از این کیف پول استفاده کنید. این کیف پول جزء کیف پول هایی هستش که صرافی بایننس هم ازش حمایت کرده و ارز دیجیتالش هم توی صرافی های بزرگی مثل بایننس لیست شده. پس یک کیف پول کاملا معتبر. کیف پول سیفر علاوه بر نسخه نرم افزاری برای گوشی موبایل یه نسخه اکستنشن برای سیستم کامپیوتری هم داره که بهتون پیشنهاد نمی‌کنم خیلی از این نسخه استفاده بکنید. نسخه نرم افزاری اون چه برای گوشی اندروید چه برای گوشی iOS امنیتش بالاتر هستش. دومین کیف پولی که میتونیم ازش استفاده بکنیم جزء کیف پولای معروف به حساب میاد کیف پول تراس والت هستش که البته به نسبت کیف پول سیفل کارایی اون یه مقداری پایین‌تر هستش، ولی گاهی شما مشاهده بکنید که یه سری از ارزهای دیجیتال داخل تراس والت پشتیبانی میشه که توی سیفل نیست، یا بالعکسش یه سری از ارزهای دیجیتال رو مشاهده میکنین که توی سیفل هست و توی تراس والت وجود نداره. برای اینکه این مشکل براتون کلا برطرف بشه یه کار ساده میتونین انجام بدین. زمانی که کیف پول سیفل رو داخل گوشی موبایل خودتون نصب و فعال سازی کردین، کلمات بازیابی اون رو بکاپ بگیرین، نرم افزار تراس والت رو نصب بکنید و زمانی که وارد مراحل فعالسازی این کیف پول شدین، به جای اینکه یه دونه کیف پول جدید ایجاد بکنید، روی دکمه ریکاوری کیف پول کلیک بکنین، کلمات بازیابی کیف پول سیفل که بکاپ گرفته بودین رو اینجا وارد بکنین که از طریق دو تا نرم افزار و هر دو تا اپلیکیشن بتونین به دارایی خودتون و ارزهای دیجیتال خودتون دسترسی داشته باشید. این شکلی اگر یه ارز دیجیتال توی کیف پول تراس والت پشتیبانی نمیشد، خیلی راحت میتونین داخل سیفل اون رو مدیریت بکنید. اگر داخل سیفل پشتیبانی نمیشد، خیلی راحت میتونین داخل کیف پول تراس والت اون رو مدیریت بکنید. کیف پول تراس والت هم جزء کیف پول های معروف هست که البته بعضی وقتها یه سری باگ ها براش به وجود میادش. مثلا یکی از مهمترین باگ هایی که برای این کیف پول هستش اینه که گاهی شما مشاهده میکنین که داراییتون داخل این کیف پول به شکل درستی نمایش داده نمیشه، عددش اشتباه هست، یا مثلا دارایی شما رو صفر نشون میده، که با توجه به توضیحاتی که قبلا توی این ویدیو بهتون دادم خیلی راحت میتونید کلمات بازیابی کیف پول رو توی کیف پولی مثل سیفل وارد بکنین که از طریق اون بهش دسترسی داشته باشین، یا اینکه VPN خوبی رو برای استفاده از کیف پول استفاده بکنین که در نتیجه اون دارایی شما به شکل درستی بهتون نمایش داده بشه. کیف پول تراس والت هم جزء کیف پول‌های معروفی هستش که صرافی بایننس ازش حمایت میکنه و ارز دیجیتالش هم داخل صرافی‌های بزرگی مثل بایننس لیست شده. سومین کیف پول معروفی که ما میتونیم ازش استفاده بکنیم کیف پول متاماسک است که توسط توسعه دهنده‌های شبکه اتریوم ایجاد و راه اندازی شده. این کیف پول در ابتدا فقط نسخه اکستنشن مرورگر داشت که میتونستیم روی سیستم کامپیوتری خودمون ازش استفاده بکنیم، ولی چند سالی هستش که نسخه اپلیکیشن اون هم در دسترس قرار گرفته و به سادگی میتونیم روی گوشی اندروید یا آیفون خودمون ازش با امنیت بالاتری استفاده بکنیم. خوبی کیف پول متاماسک به نسبت کیف پول تراس والت یا سیفل اینه که شبکه‌های جدیدی که با ماشین مجازی اتریوم یا همون EVM همخونی دارن و به وجود میان، خیلی سریع داخل این کیف پول اضافه میشه و میتونیم ازشون استفاده بکنیم. ولی پشتیبانی این شبکه‌ها داخل کیف پول‌های دیگه مثل تراس والت یا سیفل ممکنه که چند ماه زمان ببره. پس این مزیت بزرگی هستش که کیف پول متاماسک داره. از طرف دیگه اگر شما بخواید وارد فضای دیفای بشید، توی صرافی‌های غیر متمرکز یا حتی فضاهای دیفای دیگه فعالیت داشته باشین، کیف پول متاماسک میتونه گزینه مناسبتری به نسبت کیف پول‌های تراس والت یا سیفل برای شماها باشه. چهارمین کیف پول معروفی که میتونیم ازش استفاده بکنیم کیف پول فانتوم هست که این کیف پول به شکل تخصصی از شبکه سولونا و جدیداً از شبکه سوی داره پشتیبانی میکنه. ارزهای دیگه هم داخل این کیف پول پشتیبانی میشن،
ولی زمانی که این کیف پول راه اندازی شد به شکل اختصاصی از شبکه سولونا پشتیبانی میکردش که اگر شما بخواید توی فضای شبکه سولونا فعالیت داشته باشین، داخل بلاکچین سولونا توی فضاهای دکسش یا بقیه فضاهای دیفای اون فعالیت داشته باشین، کیف پول فانتوم میتونه یه گزینه معتبر و مناسب برای شماها باشه. اپلیکیشن اندروید و iOS هم داره، نسخه اکستنشن برای مرورگر هم داره که میتونید ازش استفاده بکنید. ولی همونجور که باز قبلتر هم بهتون تاکید کردم، نسخه اندرویدی و همینجور iOS اون که برای گوشی موبایل هست به نسبت نسخه مرورگر امنیتش همیشه بالاتر هستش. پنجمین کیف پول بزرگی که میتونیم ازش استفاده بکنیم کیف پول تون کیپر هستش که این کیف پول هم به شکل اختصاصی از شبکه تون کوین پشتیبانی میکنه و اگر شما بخواید توی فضای شبکه تون کوین و بلاکچین تون فعالیت داشته باشین، داخل فضای دیفا یا حتی صرافی‌های غیر متمرکزش وارد بشین، این کیف پول گزینه مناسبی هستش که میتونین ازش استفاده داشته باشین. کیف پول‌های دیگه هم برای این شبکه وجود دارن، ولی کیف پول تون کیپر جزو معروف‌ترین و بهترین کیف پولی هستش که توی این شبکه در حال حاضر وجود داره. هم نسخه اندروید داره، هم iOS، نسخه اکستنشن برای مرورگر هم داره که میتونین ازش استفاده بکنین. ولی باز پیشنهاد من اینه که از نسخه گوشی موبایل اون استفاده داشته باشین. اینها 5 تا کیف پول معروف و بزرگی هستن که شما میتونید در حال حاضر ازشون استفاده بکنین و طیف وسیعی از ارزهای دیجیتال رو داخل هر کدوم از اونها نگهداری بکنین. البته که کیف پول سیفر به خودی خود خیلی از این شبکه‌های بلاکچینی رو پشتیبانی میکنه. مثلا اگر شما ارز سولونا یا توکن هایی که روی شبکه سولونا هستن داشته باشین، یا حتی خود ارز سوی و توکن هایی که روی شبکه سوی هستن، یا حتی ارزهایی که روی شبکه تون و همینجور بلاکچین تون کوین هستن رو داشته باشین، همه این ارزها داخل کیف پول سیفر پشتیبانی میشه و میتونین ازش استفاده بکنید. و دلیل اصلی که کیف پول سیفر رو به عنوان گزینه شماره 1 بهتون معرفی کردم دقیقاً همین قابلیت های ویژه‌ای بودش که این کیف پول به نسبت تمام کیف پول های دیگه داره. از طرفی باگ هایی هم که توی کیف پول سیفر توی سالهای گذشته خود من بهش برخوردم یا حتی در سطح اینترنت سرچ کردم که ببینم کاربرهای دیگه تا چه حد با کیف پول ها به مشکل خوردن و به باگ برخوردن، دیدم که کیف پول سیفر جزء کیف پول هایی هستش که کمترین باگ ممکن رو تو بین کیف پول ها داشته، در مقابل تمام امتیازها و مزایایی که این کیف پول میتونه برامون فراهم بکنه. پس این 5 تا کیف پول جزء معروف‌ترین و بهترین کیف پول هایی هستن که شما میتونید ازشون استفاده بکنید. امنیت داراییتون هم داخل این کیف پول ها یه جورایی تضمین شده هست، به شرط اینکه نکات امنیتی که توی این ویدیو گفتم رو با دقت کامل رعایت بکنین و به هیچ عنوان اونها رو پشت گوش نندازید.